درک یک مرد نسبت به اندازه آلت تناسلی خود تأثیر زیادی بر اعتماد به نفس و تصویر مثبت وی از بدنش دارد. مردانی که نسبت به اندازه آلت تناسلی خود در حالت نعوذ و غیر نعوذ نگران هستند، ممکن است دچار اختلال نعوذ ناشی از اضطراب و دیگر مشکلات عاطفی شوند. اما امروزه راه‌های متنوعی برای بزرگ کردن و حجم دهی آلت تناسلی مردانه وجود دارد که در این ویدیو از زنیکس تیوی معرفی خواهم کرد. اما قبل از شروع به این نکته اشاره می کنم که اگه به تازگی با کانال یوتیوب زنیکس تیوی آشنا شدید، حتما کانال ما رو سابسکرایب و زنگوله رو فعال کنید. بافت آلت تناسلی مردان و مکانیسم طبیعی حجیم شدن آن. این عضو در مردان به صورت استوانه‌ای شکل می باشد که از 3 بافت تو در تو تشکیل شده است. این بافت ها اسفنجی شکل هستند و در واقع مانند جک های بادی عمل می کنند. به این صورت که حاوی سلول هایی می باشند که در هنگام تحریک جنسی با ارسال پیام عصبی در بخش استوانه‌ای آلت اتساع عروق روی می دهد و در نتیجه حجم زیادی از خون به فضاهای موجود در بافت نعوذی وارد می شود. اجسام قاری و جسم اسفنجی پرخون و متصل می شوند و وریدهای خود را بر روی فاسیای اطراف خود می فشارند. به این ترتیب جریان خون از بافت نعوذی به تعویق می افتد و فشار داخلی افزایش یافته و بالا می ماند. در نتیجه طول و قطر آلت افزایش می یابد و نعوذ حاصل می گردد. سایز آلت تناسلی مردان. سایز نرمال طول آلت تناسلی مردان به صورت نرمال با طول 12 تا 16 سانتی متر و قطر حدود 4 سانتی متر است. این رقم مطابق با معیار جهانی گرفته شده است. اگر بزرگی طول آلت تناسلی مردان کمتر از 12 سانتی متر و قطر آن کمتر از حدود 4 سانتی متر باشد، می توان گفت که این فرد از کوچکی آلت رنج می برد. این شخص ممکن است جهت انجام اعمال زناشویی با مشکل مواجه گردد. روش اندازه‌گیری آلت تناسلی آقایان. روش اندازه‌گیری آلت تناسلی آقایان میبایست در حالت ایستاده یا به عبارتی نعوذ گرفته شود. اندازه‌گیری از قسمتی از آلت تناسلی که اصطلاحاً به آن شرمگاه یعنی محل رویش مو در زیر ناف گفته می شود تا نوک آلت میبایست انجام پذیرد. برای اندازه‌گیری دقیق بایستی این کار را چندین بار در جاهای مختلف تکرار کرد، چرا که عوامل محیطی مثل میزان برانگیختگی جنسی، ساعت روز، دما، توالی فعالیت‌های جنسی و غیر دقیق بودن روش‌های اندازه‌گیری بر آن تأثیر می‌گذارد. اندازه اندام تناسلی مردان از دید زنان و تأثیر آن در کیفیت روابط جنسی. سوالی که بسیاری از افراد به دنبال آن هستند این است که آیا اندازه سایز آلت تناسلی مردان برای خانم‌ها اهمیت دارد؟ و نگرانی اکثر مردان در مورد اندازه آلت تناسلیشان این است که آیا آلت تناسلی وی می‌تواند از لحاظ جنسی او و همسرش را راضی کند؟ در حالی که در ظاهر بسیاری از زنان ادعا می‌کنند که اندازه آلت تناسلی آقایان برایشان اهمیتی ندارد، اما می‌توان گفت که این در ظاهر ماجراست. در نظرسنجی آمریکا در سال 2016 که یک نظرسنجی به صورت ناشناس از میان 700,000 نفر خانم مجرد و متأهل صورت گرفت، حدود 570,000 نفر سایز آلت تناسلی را معیار بسیار مهمی دانستند. این مسئله بدین معنا نیست که آلت تناسلی کوچک نمیتواند نیازهای زنان را برطرف کند و یا بدین معنا نیست که با سایز آلت تناسلی کوچک نمیتوانید رابطه لذت بخش دو طرفه را تجربه کنید، اما تأثیر آن در روابط جنسی را هم نمیتوان کتمان کرد. بنابراین اندازه آلت تناسلی مهم است. اگر برای همه زنان نه، حداقل برای برخی از آنان مهم است. همچنین اندازه آلت تناسلی مردان در کیفیت روابط جنسی تاثیرگذار است. در تحقیقاتی که در همین زمینه انجام شد،
محققان دریافتند قطر آلت تناسلی در رسیدن به رضایت جنسی بسیار مهمتر از طول آن است. بسیاری از افراد به علت داشتن قطر کوچک آلت، توانایی داشتن رابطه را به شکل صحیح و آنطور که انتظار دارند نخواهند داشت. افزایش قطر و حجم کردن آلت تناسلی آقایان. قبل از تصمیم گیری کامل در این زمینه بهتر است به یک روانشناس یا مشاور مراجعه کنید و نگرانی‌های خود را بیان کنید. در این جلسات مشاوره سوالاتی مورد بررسی قرار می‌گیرند. از جمله آیا واقعاً اندازه آلت تناسلی شما به طور غیر طبیعی کوچک است یا اینکه تقریباً دارای سایز متعادل است و شما درک غیر واقعی از آلت خود دارید؟ یا ایده ها و تصورات شما نسبت به اندازه آلت تناسلی غیر واقعی است؟ بنابراین قبل از هر تصمیمی بهتر است حتما به روانشناس مراجعه کنید. روش های حجم دهنده آلت تناسلی مردانه. دستگاه وکیوم. دستگاه کشش آلت یا وکیوم به آلت متصل می شود و انجام حرکات کششی آلت را سبب می شود. البته بیشترین تأثیر دستگاه کشش آلت بر روی افزایش طولی آلت است، اما به علت افزایش گردش خون در افزایش قطر هم مؤثر است. ناگفته نماند استفاده از دستگاه‌های کشش برای بزرگ شدن آلت به علت ایجاد آسیب‌های داخلی در آلت توصیه نمی شود. عمل جراحی. عمل جراحی بزرگ کردن آلت تناسلی از نظر پزشکان متخصص آخرین راهکار است. در بعضی مراکز با عمل جراحی لیگمان‌های آویزان کننده آلت را قطع می‌کنند که طول آلت افزایش پیدا کند، ولی احتمال افتادگی و بروز مشکلات در هنگام مقاربت زیاد است. لیپوساکشن. برخی مردان از روش لیپوساکشن اطراف استخوان شکم خود بهره می‌گیرند، به این ترتیب که بخشی از آلت که با چربی پوشانده شده نمایان‌تر می‌شود. پروتز. پروتزهای بادی آلت تناسلی نیز با جراحی وارد آلت می‌شوند و روش مؤثری برای درمان اختلال نعوذ و افزایش طول آلت تناسلی هستند. قرص‌های حجم دهنده. اکثر قرص‌های حجم دهنده آلت تناسلی بیشتر جنبه درمانی موقتی را دارند، یعنی به محض استفاده جریان خون را در آلت تناسلی بالا برده و آلت تناسلی موقتاً حجیم می شود. ماساژ آلت تناسلی. یکی دیگر از راه‌های حجم دهی آلت تناسلی جلگینا یا ماساژ آلت تناسلی به صورت روزانه می باشد. نتیجه گیری این عمل در صورتی است که 4 ماه به صورت مکرر قبل از خواب انجام شود. در مصر باستان از این روش یعنی ماساژ آلت تناسلی به عنوان روشی کارآمد در بزرگ کردن آلت تناسلی مردان بسیار استفاده می گردیده است. روش این ماساژ بدین ترتیب است که ترجیحاً آلت تناسلی با یک روغن چرب گردد و هر شب قبل از خواب ماساژ انجام شود. کرم‌ها و ژل‌های حجم دهنده. کرم‌های حجم دهنده مؤثری برای آلت تناسلی مردانه وجود دارد. تحقیقات و آمارهای مختلف بیانگر این موضوع هستند که استفاده از این محصولات در کنار سایر روش‌های افزایش سایز آلت تناسلی می‌تواند نتایج خوبی به همراه داشته باشد. برای مثال استفاده از این ژل‌ها در کنار انجام تمرینات ورزشی مخصوص افزایش سایز آلت تناسلی می‌تواند به شما در کسب رضایت بیشتر کمک کند. از طرف دیگر به نظر می‌رسد این روش نسبت به سایر روش‌های جراحی و دارویی دارای ریسک و خطرات جانبی کمتری است و بنابراین امتحان این موضوع چندان ناخوشایند به نظر نمی‌رسد. اغلب این محصولات حاوی آیزنیا فتیدا و ماده الانتین یا ماده مؤثر حجم دهنده میباشند. همچنین این کرم و یا ژل‌ها دارای منابع ویتامینی تغذیه‌ای و برخی مواد تحریک کننده گردش خون و گرمابخش هستند که با استعمال و بعد از جذب توسط پوست باعث تغذیه بهتر بافت‌ها و سلول‌های آلت تناسلی می‌شوند.
از طرف دیگر با تحریک گردش خون در ناحیه و افزایش دما به خونرسانی بیشتر به آلت می انجامد که این امر به نوبه خود منجر به تغذیه و رشد و تکثیر هرچه بهتر و بیشتر بافت‌های ناحیه آلت تناسلی آقایان می شود و نهایتاً می تواند به افزایش سایز آلت تناسلی کمک کند. همچنین افزایش میزان خونرسانی به رگ‌های خونی موجود در مجراهای تناسلی باعث می شود خون بیشتری در ناحیه تناسلی حفظ شده و فرد حین برقراری رابطه جنسی نعوض بهتری را نیز تجربه کند. باید به یاد داشته باشید که حتما قبل از آغاز رابطه جنسی آلت را شستشو داده و اطمینان حاصل کنید که این ژل و کرم ها هیچ گونه تماسی با واژن شریک جنسیتان نداشته باشد. برای بزرگ کردن یا قطور کردن آلت خود حتما با پزشکی مشورت کنید که دارای تجربه زیادی در این زمینه باشد. آگهی هایی را که پیشنهاد کرم، قرص و دیگر روش های جراحی را می دهند با دقت بررسی کرده و در مورد آنها تحقیق کنید. بزرگی بیش از اندازه آلت تناسلی مردان. بزرگی بیش از حد می تواند انعطاف بیشتری به آلت تناسلی مردانه بدهد که این امر خود سبب خم‌شدگی و دیگر اختلالات جنسی می شود و با توجه به اینکه عمق هر واژن حدود 4.5 اینچ است، در صورتی که آلت تناسلی مردان بیش از حد معمول بزرگ باشد، می تواند مشکلاتی همچون عفونت واژینال همسر و همچنین رابطه جنسی دردناکی را برای او در پی داشته باشد، به ویژه زمانی که زنان رابطه مقعدی را امتحان می کنند. کانال یوتیوب زنیکس تیوی رو سابسکرایب کنید و با ما همراه باشید.